خیلی سلام رفقا. یک دستگاه اورسا کوست باز هم با مشکل همیشگی برامون ارسال شده و اینکه این نوع دستگاه اورسا کوست معمولا 2 یا 3 ایراد تکراری دارن که همیشه ما به این مشکل برمیخوریم. یکی از مشکلاتشون مشکل لو باتری هست و اینکه در صورتی که باتری بهش وصله دستگاه ارور شارژ میزنه و مشکل آی سی شارژ داره و دستگاه لاست معمولا یه مقدار از دستگاه لاست و دستگاه اسمی از لحاظ آی سی شارژ زیاد به مشکل میخوره و این نوع قطعات یه مقدار سخت پیدا میشه و اینکه الان این فکر می‌کنم پنجمین یا ششمین اورسا کوستی که ما داریم و به مشکل خورده و ایراد داره و دوستانی که این نوع دستگاه رو دارن باید به چند تا نکته خیلی خوب دقت بکنن. اولا اینکه وقتی حرارت خیلی زیاد به دستگاه اعمال میشه و واتیج‌های بالا و نهادهای خیلی زیادی میگیرن، چند تا از قطعات این دستگاه خیلی بهش فشار میاد، داغ میکنه و باعث میشه که کارهای قبل رو دیگه نداشته باشه و به مرور به مشکل بخوره. یک ایراد دیگه هم که دارن معمولا این تاچش به مشکل میخوره ال سی دیش و خوشبختانه ال سی دی های لاست ویپ سوکتی هست و خیلی راحت میشه تعویضش کرد و این سوکت وقتی خارج میشه به قولی این ال سی دی رو تعویض کرد و به راحتی کارش رو انجام داد. یه ایراد دیگه که داره توی خصوص شارژ، این نقطه قطعه‌ای خیلی زیادی داره که خراب میشه. معمولا توی شارژری بالا وقتی دستگاه رو به صورت مستقیم و با کابل به شارژ میزنن این قطعات به مشکل میخوره و خیلی زود خراب میشه. خواهشاً هیچ نوع دستگاه ویپ رو به صورت مستقیم به شارژ نزنید و با شارژر باتری اکثرا شارژ بکنید. باتری لیتیومی درسته قابلیت شارژ دارن ولی خب به مرور سیم فاطمه میشن و خب تاریخ اندازه خودشون دارن 2 تا 3 سال، مثلا 4 سال بیشتر تاریخ ندارن و معمولا